امام حسین خواهرای زیادی دارن، برادرای زیادی دارن، ولی یک نام زینبه. باید تشکر کنه زینب کبری. لذا میگه اللهم لک الحمد و حمد الشاکرین لک علی مصابهم. ببینید 3 نکته ها. شیطان میخواهد قبل از مصیبت ها من و شما رو پرتوقع کنه، توقع داشته باشیم امتحان نشیم. تو مصیبت ها به ما احساس تنهایی بده، بعد از مصیبت ها ما جزع و فزع کنیم تا همه این مدالامون از بین بره. اما زینب کبری چه کار کرد؟ قبل از مصیبت ها امتحان پذیر بود. گفت خدایا من امتحانا رو میپذیرم. در حین مصیبت گفت خدایا من نظارت تو رو شهادت میدم، تو با منی، من قصه ندارم. بعد از مصیبتم شکر میکنه تا مدال بگیره. من و شما این 3 ویژگی رو داشته باشیم، میشیم پیرو زینب کبری سلام الله علیها.